الو. چطوری روحان؟ کجایی؟ الان خونه‌ام. امروز حالم خوب نبود، دفترم نرفتم. تو بگو چطوری؟ خوبم. روحان، من میخواستم در مورد یه چیز مهمی با حرف بزنم. میتونیم امروز عصر همو ببینیم؟ آره عصر میبینمت حتما. پس تو همون کافه همیشگی هم قهوه میخوریم و هم حرف میزنیم. باشه عالیه. پس میبینمت. فعلا. الو. سلام مومنه. چی کار میکنی؟ کار که نداری؟ نه. مومنه، من امروز میخواستم بریم خرید. ما خیلی وقت با هم جایی نرفتیم. من میام دنباله، تو هم زودتر آماده شو. لطفا مخالفت نکن. خیلی وقت با هم جایی نرفتیم. حالتم عوض میشه. شبنم لطفا، من نمیتونم بیام. دندونه سمی داره این روزا در میاد و همش گریه میکنه. من نمیتونم بیام. یه کارایی هم بذارون مامان جدید سمی بکنه. با این رفتارها عادتهای اونم خراب میکنی. خیلی خوب، میام بابا. خوب شد؟ ها، هیچ بهونه‌ای هم نمیخوام. باید بیای باشه. خدافظ. خدافظ. تو اومدی ازم اجازه بگیری یا اینکه خبر بدی؟ تو خیلی خوب میدونی که من بهت اجازه نمیدم شبا رو بیرون از خونه بگذرونی. پس چرا الکی بحث کنیم؟ آره دخترم، بابات راست میگه. منم تعجب کردم. اصلا ما نمیدونیم که اونا کیا هستن که اجازه میدن بچه هاشون شب بیرون از خونه بمونن. من حوصله بحث ندارم بابا. من میخوام برم و دارم بهتون میگم. من از اوضاع این خونه خسته شدم. من میرم و فقط ازتون پول میخوام، همین. عابده، دختر تو چرا داری اینطوری با بابات حرف میزنی؟ اصلا ادبم داری؟ نمیدونم این چه دعواییه که بینتون شروع شده. این اصلا به تو ربطی نداره. تو کی هستی که بین حرفای من و بابام دخالت میکنی؟ حدتو بدون. مؤمنه، به این بگو ساکت بشه. باعث شرمه که پدر همچین دختر بیادب و گستاخیم. عابده، بین من و تو دیگه چه رابطه‌ای مونده؟ من که فکر میکردم شکفته اینو با ناز و محبت بزرگ کرده. برای همین بعد رفتنش ناراحته، ضربه دیده. برای همین از هرچی عصبانی میشه و پیشم میاد. نمیدونستم که مسئله یه چیز دیگه است. والا من این ازدواج رو برای خوشحالی و آرامش خودم نکردم. من فقط برای این ازدواج کردم که شما از مسئولیت سمی راحت بشین. مشکل چیه عابده؟ تو چت شده؟ بابا شما لطفاً حرفای عابده رو جدی نگیری. شما که میدونین این برای هر چیز کوچیک از کوره در میره. لازم نکرده تو چیزی رو توضیح بدی آبجی. من الکی با کسی درگیر نمیشم و این باباتم پیش این زن غریبه 2000 آبرو برای من نذاشته. مگه این درسته؟ بابا اون اینقدر شیطونه که همش بازیگوشی میکنه. همین که شروع میکنه به گریه دیگه تمومی نداره. میدونی خیلی ناز و خوشگل شده. میخوای ببینیش؟ من شاید زود اومدم. نه روحام، تو کاملا به موقع اومدی. بیا بشین. نه شما راحت باشین، من بعداً میبینم. روحام، ما بعداً حتما همون میبینیم، اما دیدن شما دو نفر و حرف زدنتون مهمتره. تموم رابطه ها نسبتامون همشون تموم شده. نه اینکه من ازش بخوام، خودش تموم کرده. دلیل چی بود که همچین نقشه‌ای بکشی؟ من از اینجا میرم. مومنه، ازت خواهش میکنم، محض رضای خدا. شما دوتا باید بچه بازی رو بذارین کنار، بشینین و با هم حرف بزنین. برای بار آخر حرف بزنین لطفاً، به خاطر من. بشین. من یه کار مهم دارم و باید برم. شبنم، خیلی نادونی.
و خانم در مورد خودش چه نظری داره؟ من دیگه در مورد خودم زیاد فکر نمی کنم. دروغ گفتن باید از تو یاد گرفت. حداقل دروغ من کسی رو اذیت نمیکنه. کسی رو تحقیر نمیکنه و نه حتی کسی رو تو امتحان قرار نمیده. تو از کجا میدونی که خودت یه امتحان برای کسی نیستی؟ یک روز مجبور میشیم تاوان بزرگی رو پس بدیم. من فکر میکنم به رابطه خودم و خودت خیلی زمان دادم. طرف ازش چی گیرم اومد؟ من هنوز همون جاییم که شروع کردم. مگه من به کجا رسیدم؟ منم همونجا وایستادم. پس شکایت چی رو بهم میکنی؟ ولی تو این زمان کم زندگیت خیلی عوض شده. من نمیتونم خودمو تو چشمای تو پیدا کنم. کی مجبورت کرده؟ قلبم مجبورم کرده. پس به قلبت بفهمون. حتما میفهمه. حتما این کارو میکنم. ولی بازم برای آخرین بار میخوام به تو بفهمونم. مؤمن تو باید بین من و خانوادت حتما یکی رو انتخاب کنی. از اون جنجالو بیا بیرون. سمی، عمو، عابده، اینا مسئولیت تو نیستن. اگه تو از زندگی اینا بیرون بیای براشون هیچ فرقی نداره. حتی سمی؟ یعنی میگی اونو تو بغل یه زن غریبه رها کنم؟ این خودخواهی نیست روحام؟ مؤمن اون فقط داداشته، بچت نیست که اینقدر احساساتی در موردش فکر میکنی. تو مشکل چیه؟ به خاطر همین سمی بود که عمو ازدواج کرد. بذار اونا زندگیشونو بکنن. مسئولیت دیگه تموم شده. نه، هیچی تموم نشده. فقط دل تو کوچیک شده. اگه نمیخوای با هم ازدواج کنی خب نکن. ولی حداقل به اسم ازدواج بهم توهین نکن. اگه تو به خاطر دلت مجبوری، پس منم مجبورم. اگه تو منو با سمی قبول میکنی پس قبوله. 24 ساعت وقت داری. اگه جوابت مثبت باشه فردا همو میبینیم. من میرم. خداحافظ.